زندگی امام سجاد یکی از فصول درخشان در زندگی ائمه معصومین علیهم السلام. مدت 35 سال امامت امام زین العابدین آغشته و آمیخته به انواع ظرافت‌های انقلابی و مبارزاتی و عمل به وظیفه بزرگ امامت در دوران اختناق حکومت‌های اموی و عباسی است. دو نقش مشترک است بین امام سجاد و بقیه ائمه علیهم السلام. یکی عبارت بود از تبیین و روشنگری در زمینه معارف اسلام و احکام اسلام و فقه اسلام و حفظ اسلام از انحراف‌ها و تحریف‌ها و اعوجاج‌هایی که بر آن تحمیل می‌شد، و یکی دیگر عبارت بود از زمینه سازی برای ایجاد جامعه اسلامی، جامعه الهی تحت اداره حکومت علوی.